نبیند خزان روزگارشون، گلی آرزوی بهارشون، به عالم همیشه شکوفا شود چراغ دل نوربارشون. السلام علیکم پدران و مادران عزیز، برادران خواهران، دوست یکم، میهمانان ارجمند، همه شما را به این کاشانه خیر مقدم میگویم. از نام خودم، از نام اهل عائله‌مون و حتی همسایه هایی که در تاجیکستان هستند در اینجا اشتراک ندارند، داماد عروس این شب را با روز این خوشبختی، این روز فیروز تبریک و تهنیت گفته با آنها صحت و سلامتی، عمر دراز، سلامتی مستحکم، حیات شیرین و گوارا را تمنا میکنم. بگذار همیشه مانند گلهای بهاران شکوفا باشند. من همین تبریکات خود را با دو سرود میخواهم که حساب کنم. فگلر ایتین محبت باندن منچه چرایلی بویلی آنها شتاقدن بطور فگلر ایتین محبت باندن منچه چرایلی بویلی
آمد